سلام و صد سلام، وقتتان بخیر. دوستان عزیزم که بیننده شبکه جهانی آریانا هستین، سپاسگزار هستیم خداوند را که باز هم فرصت مهیا کرد تا با شما خوبان از طریق چینل یوتیوب شبکه جهانی آریانا و صبح و زندگی در خدمتتان باشیم. دوستان عزیزم، به دنبال سفرهای ولایتی، گزارش‌های اجتماعی ما امروز رخت سفر بستیم به طرف ولایت ننگرهار. یکی از ولایات مشرقی افغانستان محسوب میشه ننگرهار گفته میشه که در این روزا با رنگ و بوی و زیبایی های گل نارنج آراسته شده و به می دلیل گفتیم پیش از که هوا زیاد گرم شود، پیش از که وقت ماهی خوردن خلاص شود، ما باید سر بزنیم بریم به شهر جلال آباد ولایت ننگرهار. ما بریم به درونتا، ما بریم به چند ولسوالی که اهمیت هست. از او ولسوالی ها یکیش ولسوالی کامه است که واقعا زیبایی طبیعی در ولسوالی کامه افغانستان تجربه میتونه شود. و امیل ازام از پل چرخی عبور کردیم. یک منطقه تقریبا تنگی میگن این منطقه را. در این منطقه آمدیم، خواستیم که با شما دوستان عزیزم سلام و کلام داشته باشیم و بگوییم براتان که سفر ولایتی ما هنوز هم ادامه داره. از مزار شریف آمدیم کابل، چند گزارش در کابل ساختیم، چند گزارش زنده همچنان داشتیم و بالاخره حالا میریم به طرف جلال آباد و ببینیم تا ای که به شهر جلال آباد میرسیم ما ببینیم با کدام تعداد از هموطنان ما سر میخوریم، با کیها میتونیم صحبت بکنیم، وطندارای ما مصروف چی کار هستند. زیبایی طبیعی ولایت مشرقی زمین افغانستان را شما ببینید که چگونه زیبایی خداوند داده به بخش‌های مختلف از افغانستان، به بخش‌هایی که در سمت شرق افغانستان موقعیت داره. شما کوه‌ها را ببینید، زیبایی ها را ببینید، اما چیزی که مرا تراژدی میسازه، مرا جگرخون میسازه، باز هم مثل هر فرد افغان دیگه که خون اراضی به نام افغانستان در قلبش است و در وجود جوش میزنه، مثل امو هموطنا و همو افغان ها دل ما هم میتپه به خاطر از این که آب ببینین. ای آب کجا میره؟ از این آب ما چقدر میتونیم استفاده بکنیم؟ از کوههای پغمان سرچشمه میگیره دریای چمچمست کابل و یا دریای کابل در کل و چند دریای دیگه همچنان وصل میشه با این آب. این میره، چقدر استفاده میتونیم از این؟ وقت سیلاب میشه خانه های هموطنای ما را میبره، وقت سیلاب میشه زمین های زراعتی ما را خراب میکنه، وقت سیلاب میشه کاروبار، مواشی و یا وطندارای ما آسیب میبینن. اما فایدهش چقدر ما میبریم؟ فایدهش که میبینن، ضررش خود ما میبینیم و دیده میریم چقدر ضرر سیلاب ها را در سال روان و در سال گذشته مردم افغانستان تجربه کرد. اما آب ما میره عدر، اندک استفاده میشه طرف درونتا مایپر، اینجا یک مقدار برق از او تولید میشه، اما تا هنوز هم ما برق از خود نداریم. ما هنوز خود کفا نشدیم، ما هنوز هم وابسته به ازبکستان هستیم، برق میخریم از اونا. هنوز هم وقتی که یک روز پایه برق از طرف مخالفان حکومت زده میشه یا تخریب میشه، ما برق نمی داشته باشیم. حتی پایتخت ما، شهر کابل ما برق نمی داشته باشه، به خاطر که ما سرمایه داریم. سرمایه ما آب است. آب ما میره، مفت میره. ببینین. خب خیر، تشکر. من احساساتی میشم وقتی میبینم چنین موضوعات، اما کار کردن نمیتونیم. اما یک نفر نمیتونه کار بکنه، 100 نفر نمیتونه کار بکنه، تا کسانی که واقعا متوجه باشند که پول
اگر به خاطر خانواده استفاده میشه، به خاطر قوم استفاده میشه، او فایده نداره. به خاطر از اینکه فردا من میمیرم، مثل از اینکه صدهاش مرده نامش کس نمیبره، نامش به بدی شاید یاد شود. اما کسانی داریم که مرد نمیرد هرگز به مرگ، اگر اشتباه کردم خیرم، مرد نمیرد هرگز به مرگ، مرگ فراموشم شده. فکر میکنم شعر از سعدی شیرازی است یا از مولانا، فراموشم شده، نمیگم کاله باز نگوین که والا نمیفهمم میگه، خیلی قدرش یادم بود اما هدف ما شاید گرفتیم چی. بسیار کسایی هستند که فوت کردن، زنده نیستند، اما نامشان در تاریخ افغانستان با خط زرین نوشته شده و منحیث قهرمان در دل هر افغان تا هنوز نامش تازه است. اگر خودش جسم نیست، روانش و یا یادهایش پیش مردم افغانستان هنوزم تازه زنده است. و کسانی هستند که رفتن نامش اگر یاد میشه به بدی یاد میشه، اصلا از نامش مردم نفرت داره. زیاد پرگویی نمی کنیم، پس بیاین که بریم به طرف شهر جلال آباد و ببینیم درا چی گپ است. یک جایی رسیدیم که نامش هنوز نمیفهمم، صرف اینجا یک مسجد است، مسجد به نام مسجد سر ماهیپر مسماست، یعنی اونجا نوشته بود که مسجد سر ماهیپر. اما بیاین قدرت های خداوند رو ببینین و زیبایی های طبیعت افغانستان رو ببینین. آبشار رو ببینین کجاست. شاید در کمتر کشورها چنین آبشارهایی وجود داشته باشه، اگر وجود داشته باشه شاید به گونه‌های متفاوت دیگه باشه، اما این زیبایی طبیعی افغانستان است. هیچ کس، مردم افغانستان و یا حکومت‌های افغانستان الان توانایی از او را پیدا نکردن که بتونن خودکفا باشن، چه رسد به اینکه بیان به چنین زیبایی ها توجه بکنن یا به مقبولی از این بیافزاین. خدایی آبشار است که این آب از کجا میاد؟ فکر نکنم که اینجا برف وجود داشته باشه، مثل بخشای سالنگ وره که اثر کو برف آب میشد، باز پایین پرتاب میشد، شرشره میشد یعنی. اما شاید کدام چشمه باشه در بین کو من نمیفهم. کسایی که اینجا کار میکنن از اینا پرسان میکنیم. اول خوبه این که زیبایی ها رو ببینیم.
ای وطن گلشن خاور زمین، ای وطن مادر مرد آفرین. هستی ما ای وطن زاده دامان تو، جان و دل ما وطن هر دو گروگان تو. کجا میه؟ بیاین که من پایپ نشان بتون براتان. کمی نزدیک آنه سر پایپ اونجاست. رفته به کدام قسمت از کو رفته تعقیبش بکنین شما دوستان. از کمر کو آب میایه داخل از این پایپ تا این قسمت و باز اینجا وطنداران موتر میشوین توسط از این پایپ. هر کسی که هر موتر که از اینجا تیر میشه با 100 روپه 50 روپه 100 افغانی یا 50 افغانی برای از این دوستا میتن و همی از کار بارشان. اینجا یک جای. سلام علیکم. لاره کوم اخواته ده اقا ده سلامونه څنګه یې وروره ښه انشاءالله وبخینو صدې ښه ده چای پخوي له خیره بولانی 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 څه کوي دې خواته خلک راځي ماهیان خوري والله بس غریبانان هم پکې ستا ځینو خلکو ماهیانو ته وس نه رسېږي بولانی که دانه په څو ده بیا بولانی 60 روپۍ 60 روپۍ که کچالو که ګندنه ګندنه هم سته کچالو دواړه میکس هم سته میکس هم سته ډېر ښه څونه وخت کېږي دلته دوکان لري دوکان خو ډېر وخت وشو خو بولانو کار یو 2 میاشتې به کېږي چې موږ دغه ځای څه نومیږي مایپر مایپر د مایپر سر کې یو دا اوس نو او انشاءالله کله چې پلی چرخي نه دې خواته راځو که نه اولینی تونل همدغه به وي اولینی تونل همدا ده او نوم دې راته ونه ویل نادر ورور د کوم ځای یې خپله لوګر ډېر ښه اوس څنګه د امنیت دغه لاره یاره شکر ده مشکل به نشته نه انشاءالله یاره انشاءالله دومره مشکل په پښو ولاړ شو مشکل نشته هېڅ هم نشته ډېره مننه ته به بولیانیان جوړ کړې موږ به وګورو بیا به لاړ شو مخکې انشاءالله مننه خورده خو نمیتونین زیبایی های وطنتان رو ببینین. وقت از رفع پلچرخی میاین گفتم اولین تونل امی تونل است که ما میخوایم آل داخلش برم. والله اینجا چقدر یک جای مقبول است. نمیتونیم چند عکس یادگاری بگیریم. امی
سنگ که زورت نرسید میگه ماچش کو در جایش بان. ما می سنگا زورم نمیرسه، بالا شده نمیتونم، ماچش میکنیم در جایش میمانیم، میریم به طرف تونل. والله آفرین از اون مردم که تونل ساختن. هنوز معلوم میشه که کو چه قسم کنده شده، توته و پارچه است و تونل سالنگش رو حداقل سرش کانکریت کرده بودن، اما این تونل کو به مو گونه اولیش باقی مانده. صرف همه قدر کندن که داخل کو سوراخ شده و بس سر و آخرش کانکریت کردن، یعنی سنگکاری کردن، اما وسطش ماندن به مالت خودش. میبینین ما در سر ماهی پرستیم. حالا سر ماهی پر. خب یک تونل خلاص میشه، یک تونل خرد دیگه میاد. آب چطور دود میکنه. اینجا باید بالا شیم. آب آنقدر قار است، بیاین ببینین قارش از نزدیک. چشمایم سیاهی میکنه کاملا. تشکر از اینکه تا لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.